بیسیک ایروی منیجمنت رو قبل از اینتوبیشن به شما توضیح بدم. دقت بکنید، مریضی که عرس کرده یا مریضی که سطح هوشیاریش پایینه، یکی از شایع‌ترین علت انسدادش چیه؟ زبونشه و بافت نرمشه، درسته؟ من الان میخوام دو تا مانور خیلی روتین رو توی در واقع ایروی منیجمنت به شما بگم. یکی چی بود؟ هپ تیلت و چین لیفت، سر به عقب چونه بالا، یکم جاو تراست بود. نگاه کنید، دستتون رو بذارید رو پیشونی بیمار، دو تا انگشت رو قسمت بونی مندیبل، نه روی سافت تیشو. همونجوری که سر میره به عقب، چونه میاد به سمت بالا. یادتون باشه مندیبل شما با افق باید زاویه 90 درجه بسازه. درسته؟ اگر بیمار شما مشکوک به ترومایستون و مهره ها بود یا واقعا کانفرم بود که اسپاینش اینتک نیست، بهتره چه مانور رو انجام بدیم؟ جاب تراسته. توی جاب تراست بهتون توضیح دادیم خیلی جاب تراست آسون شده. این دستتون رو میذارید رو گونه های بیمار، با انگشت اشاره یا انگشت میانتون تو زاویه فک تحتانی میذارین، همین جوری که در واقع گردن رو ثابت نگه داشتین، فک رو به سمت بالا میدید، با این دو تا انگشتتون به سمت جلو میدید که اوپنینگ انجام بشه. این خیلی مهمه. بعضی موقع تو کتابای پیش بیمارستانی میبینید که یه نفر رو از جلو نشون میده، اومده در واقع اینا رو گذاشته روی گونه های بیمار و فک رو اینجوری داره میده بالا، مثلا در کورس پی اچ دی ال اس پی هاسپیتال تروما لایف ساپورت. مطمئن چیزی که من به شما میگم در ستینگ هاسپیتاله و البته این روتین ترینه. در کتاب هجز 2001 و میلر هم شما از همین تکنیک استفاده میکنه که این ترانسپرومیننسش رو در واقع روی گونه های بیمار میذاره و فک رو به سمت بالا میده. یه مانوری هم یاد بگیرید به نام تریپل مانور، مانور سگانه. این خیلی به دردتون میخوره. بالای سر بیمار که میرید، اگر که تروما تو ستون مهره نداشته باشه، الان روتینه تو بیمارستان، ما داریم بالای سر مریض این کارو میکنیم. بیاید بالای سر مریض، سر رو یه ذره اکستنس بکنید، با دستتون با همون انگشت میانتون فک رو به سمت بالا بدید. ببین من دارم گردنم دیگه حرکت میدم، این دیگه جاب تراست نیست، ولی در واقع تلفیقی از هتیل چیندیت و جاب تراسته و با این دو تا انگشتم فک رو میدم جلو. یکی از روتین ترین کارهای ما این تریپل مانور هست. پس سر به سمت عقب، چونه بالا، اکستنشن سر، هتیلتش کردم، جاب رو به سمت بالا دادم، جاب تراست و این دو تا رو گذاشتم جلو. اینم ما تریپل مانور هست. خب حالا با یه سری بیسیک ایروی ادجانکت ها باید راه هوایی رو باز نگه داریم. یادتون باشه ایروی ها راه هوایی رو باز نمی کنن، راه هوایی رو باز نگه می دارن. به اینا میگن اوروفارینژیال ایروی یا او پی ای. درست شد؟ بنابراین نگید به اینا ایروی، اینا ایروی دهانی حلقی هستن. یه ایروی دیگه هم داشتیم، یادم تو کلاس قبلی بهتون گفتیم الان روی اون میز هست، شما زحمت بکشین بیارین، همون آبی رنگا رو، به نام چی بود؟ نیزو فارینژیال ایروی یا ان پی ای. اینا رو هم بشناسید. گاهی موقع ما تو بیمارستان اینا رو آموزش نمیدیم، بچه‌ها میرن بالای سر یه مریضی، مریض پست ایکتال، یه کانوالژنه، مریض سمی کانشسه، کسی که تروما به سر صورت داره یا به هر دلیلی به علت شوک آنافیلاکسی آنژیوئدم کرده، زبون بافت در واقع نهم دهانش خیلی متورمه، نمیدونن چجوری باید مدیریت بکنن راه هوایشو. برای بازنگه داشتن راه هوایی اونا میشه از این وسیله به نام نیزوفارینژیال ایروی استفاده کرد، که حالا این بهم یادم باشه که الان بهتون نشون میدم. برای اوروفارینژیال ایروی صحبت کردیم، برای اندازه‌گیری چه کار می‌کردیم؟ میومدیم در واقع از زاویه فک تحتانی کانال لوبول‌های گوش تا تیپ دهان رو اندازه می‌زدیم. حالا مثلا ایروی که دست من شماره 4 هست، اندازه می‌زنم ببینم مناسب هست یا نه. پس از زاویه فک تحتانی تا تیپ دهان، ببینید الان این بزرگی خیلی از موقع تو بخش‌ها همین استفاده میشه و خودش باعث آسیب میشه. پس از این قسمت تا اینجا این مناسب است. اندازه‌هاش هم گفتیم 3 و 4 و 5. یعنی شما قبل از هر ایروی منیجمنت باید این کارا رو بکنید. راه هوایی رو باز کنید، اکسیژن ایجاد بکنید، بعد ترای کنید برای کار بعدی. روش‌های گذاشتنش چه جوری گفتیم تو کلاس قبلی؟ خیلی آسون بود. روش 180 درجه. قرار شد دهان رو به این صورت باز بکنیم. درست شد؟ یا با این تکنیک. به این تکنیک میگن کراس فینگر تکنیک، تکنیک انگشتان متقاطع، یا سیزر تکنیک. بچهای بیوشی الان به عنوان سیزر تکنیک می‌شناسن. که این انگشت رو اینجا قرار میدید، انگشت اشارتون انگشت شست رو میذارید اینجا، دهان رو باز میکنید. گاهی موقع این تو بشه این نفر لبو میکشه، اون اینستا. این کاری هست در واقع ما برای باز کردن راه هوایی داریم انجام میدیم. بعد انحنای ایروی، این کرپش رو در واقع به سمت خودمون میگیریم، در محاذات در واقع کام سخت بیمار در طول و در راستاش وارد میشیم. موقعی که خوردیم به مقاومت 180 درجه روتیت میکنیم و ایروی رو وارد میکنیم. این روتین ترین روش گذاشتن ایروی اوروفارینژیال هست به نام روش 180 درجه. یه بار دیگه دهان رو باز میکنیم، کروش رو به سمت خودمون میگیریم، ایروی رو وارد میشیم، در طول کام سخت حرکت میکنیم، وارد دهان که شدیم تو مسیر خودش قرار گرفت مقاومت میکنیم، 180 درجه روتیت میکنیم و ایروی رو میذاریم. باید کاملا ایروی در مسیر خودش قرار بگیره. یه روش دیگه روش 90 درجه است. حالا امروز چون ادوانس ایروی می‌خوایم به شما بگیم، این رو هم تو ذهنتون داشته باشید. اگه دیدی یه نفر اینجوری ایروی گذاشت تعجب نکنید. از تیپ دهان وارد میشید، وارد که شدید به مقاومت خودید 90 درجه روتیتش می‌کنید.